جمال من باهاش حرف زدم. ولی اگه اون راضی نیست پس به نظر من ما نباید نظرمون رو بهش تحمیل کنیم. برای مریمم جواب نداده بودی. مادر و پسر خیلی ناراحت شده بودن، ولی بازم با مهربونی تمام جشن عروسی مریم شرکت کرده بودن. حالا اگه برای فرحم جواب نبدیم اونا خیلی ناراحت میشن. ولی ریحانه، ازدواج توی تقدیر و سرنوشت آدم هست. پیوندا که توی آسمونا بسته میشه. در ضمن توی مسئله ازدواج رضایت دختر حق شرعی و اسلامی دختره. اصولش همینه. واسه همین من نمیخوام به دخترم چیزی رو تحمیل کنم و اونو ناراحتش کنم و پیش خداوندم گناهکار بشم. بابا، اتفاقی که دیروز افتاد نباید اونطوری میشد. من اشتباه کردم. منو ببخشید. معنی این عذرخواهی رو چی در نظر بگیری؟ خوشحالی شما و بابام. تصمیمات شما دوتا برای من خوبه و حتی خیلی خوبترم میشه. من نباید اونطوری جلوی همتون مخالفت میکردم. من زنگ میزنم و شب برای شام دعوتشون میکنم. سلام مامان. علیک سلام پسرم. مامان، خاله زنگ زده بود. میگفت بهتون زنگ زده ولی شما جواب ندادین. سرم شلوغ بود. خاله امشب برای شام دعوتمون کرد. خیلی سردرد دارم، قبول نکن چون نمیتونم برم. مامان اونا میخوان بهمون جواب مثبتو بدن. همون روزم جواب مثبت دادن. فقط فرح جواب منفی داده بود. آره، ولی الان اونم جواب مثبت داده. منم همین آرزو رو داشتم که اون عروس تو بشه و بیارمش خونه خودم، ولی الان نه. این بار جواب منفی از سمت منه. مامان، کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده. नादान सी बोली सी लाडों से पली